دیگه هم مگه اومده شلوغش میکنی؟ قربه من سرم رفت. به مامی قری بدیم؟ دیگه اومدی قرم میخوایی بدی بود دست رو بشون. چه وضعی اینجا؟ چقدر ظرف کثیف میشستی اینا رو؟ خب 4 تا شستم بس. حالا این 4 تا دونه هم روش کپک زدن که اینا. خودم 3 سوت همه رو برات میشورم. چای هم که نذاشتی. کتاب طرف رو تحویل دادی حالا؟ قراره بخونه ببینم این دفعه دیگه میخواد چه زیری بده. یارو دیوونه است به خدا. من چند سالی میشد نایده بودم کسی به تموین گیر بده. تو هم هرچی مشتری دیوونه میبونه تو اون انتشاراتی نصف نیمه است. هی پاس بده به من. یهو دیدی همین روزا خودم هم استعفا دادم اومدم شدم وردستت. من وردست ولوله نمیخوام. بعدم خودی مگه استعفای چی؟ کار بی درد سر. هوشمندم که طرف دارد. نمالا میسم چجوری رفته مغازه؟ مگه سلمونی ها رو تعطیل نکردن؟ چند بار بهش بگم تا اما که نیاد اونجا رو نبنده حالش جا نمیاد. حالا شما مطمئنی مغازه است؟ شاید هم طرف و مغازه صدا میکنه. اگه از این بخارا داشت که دلم نمی‌سوخت. شوهر به این خوشتیپی سر و کارش هم فقط با کله مرداست. اوکازیونه. تو که لالایی بلدی چرا اوکازیون خودتو ول کردی؟ به اون خوبی سر و کارش هم با مداد پاپ. والا اگه عقل الانمو داشتم دو دستی میچسبیدمش. به خاطر همینه بهت میگم تو خر شدی. 5 سال دیگه میفهمم چی میگم. کدوم زن و شوهری تو 24 ساعت دو تا جمله با هم حرف میزنن؟ 12 ساعت مغازه، 8 ساعت خواب، 2 ساعت هم استراحت و کارهای دیگه. اولی به خود دو جمله هم به نظرم زیاده. تو این کابینت وسایلی میسم رو گذاشتم. دست بهش نزن. بقیه ظرف رو جمع کن میبری. اینا چیه واسهش گذاشتی؟ میخواد چی کار کنه اینا؟ آه، هدیه های ارزنده هم به خانم هنو داری؟ من میگم حالا که داری همه مهریت رو میبخشی اینا رو به جاش برد. اشتباه نکن. حالا تا یه وقت گره این 7-8 سکه رو بزن تو سر ما. ولی نه اکلاش ریخته به نظرم 7-8 نمیارزه. میشه یه امشب و بازی گوشی نکنیم به کارمون برسیم؟ اوی رنده حداقل این گلدونا رو مینداختیم میرفت. آینه دقش میشه تفلکی. کارت و موزه رو برای ظرفا خریدم. یادت اساس کشی قبلی مثل ظرفا یا شکست یا لپر شد؟ این دفعه دیگه کار خودت. منم روزنامه گرفتم. باورت میشه روزنامه باطل قیمت رو جلد میدن؟ همین 4 تا شد 100 تومن. به همین دردم میخوره. دلت بدجوری از روزنامه پره ها؟ چرا نباشه؟ چقدر عمرمو گذاشتم؟ چقدر نوشتم؟ چی شد؟ ننداختنت بیرون که. خودت ول کردی. هر بیفایده یو باید ول کرد. این فرشا رو نایلون نمی کشی؟ ول کن تو رو خدا، همینجور خوبه. انباری من کوچیکه ها، اینه داغون میشه. خدا نکنه یه هم مثل اون دفعه لوله هم بهتر که دیگه هیچی. صاحبش اومد. سلام. سلام، خوبی؟ ببخشید دیر شد، قرار بود 8 بیاد. خواهش میکنم، بفرمایید داخل. به سلامتی عروسیه؟ بله انگار. دو تا خواب داره، آشپزخونه‌ش همه چی اوکی. اینجا رو واسه خودم درست کردم. دارم قاطی موقعا که قسمت نشد. ظاهر و باطن تر و تمیز. فرنگی هم داره؟ همه چی شوکیه. بعد شب هم تخلیه است. با نگهبانی همایه میکنم که دیده ازش بگی خانومتو بیار ببینه پس فردا. باشه من دست شما درد نکنه. پای منتظرم. خانم ببخشید مزاحم شدم. خداحافظ. خدا نگهدار. میزم جون ما کی میام؟ الانا دیگه پیداش میشه. گفت میخواییم بریم؟ حسابی ناراحت شدم. خیلی گفتم بمونیم. البته من که ولش نمیکنم. حالا حالا ها مشتریشم. ما هم خیلی خوب شده. بچه هم راضیم. خدا رو شکر. حالا چیزی که گفت دهن او از مادر از همه چی مهمتره. تا بود نوکرش بودم. خونم هم چفت خونش بود.
بعد فوتشم همونجا موندگار شدم. اگه نه بعدم نمیومد، میومدم تو یکی همین واحدای اینجا میموندم. روحشون شاد باشه. ایشالله که مادرتون سلامت باشه، شما هم نزدیکش، خیالت راحت تر. من همین دورو برام یه سر به واحدا بزنم، حالا میسم جونم که ببینم خوچه بهتر. با اجازهتون، شما هم خسته نباشی. ایشالله همه شاد باشن. خدا حافظ. خدا نگه. اگه میسم هم میخواد بره از اینجا. ظاهرن که آره. کجا آخه یه هو؟ بچه کارتون مارتون واسش نگرفتی؟ مگه من میدونستم؟ خب میگو من میگرفتم. به تو چه؟ اومد چیزی ازش نمیپرسی ها؟ همیشه کاماش همینجوری یه هویی بوده. این هم روش چجور میخواد تو فردا خالی کنه؟ حالا من که میگم تو هنوزم نمیدونی داری چی کار میکنی. بی خودی زندگی رو جدی گرفتی. چند سال دیگه میفهمی انقدرم جدی نبوده ها. هنوزم دیر نشده به قرآن. من خودم میتونم یه ساعته همه چی برات برگردونم سر جاش. اون پلای دادگاه نمیدونی چه نفسی از آدم میگیره. توافقی غیر توافقی هم ندارم. بس غزاله تو رو خدا. میسم تونستی اون آشغاله رو ببر پایین. شاید یه بنده خدایی به کارش بیاد. باشه ولی همشون آشغال نیستن که. باید نگاهشون کنم. مطمئنی هیچ کدومشون رو نمیخواد؟ زندگی خودم فیلم شده. فیلم میخوام چیکار کنم؟ سلام. سلام به همگی. بچه ها میدونید که قطعا اساس کشی یکی از سخت‌ترین کارهای دنیاست. الهام جون من اصاب کشی ندارم. اینجا خونه دوست عزیز منه. من امروز اینجا نیروی امدادی هم. یه خورده امداد، یه خورده نجات. امداد و نجات. حالا کل دنیا باید بفهمن ما داریم اینجا چی کار میکنیم. بچه ها شنیدی میگن اجاره نشینی خوش نشینی؟ دوستم قرارداد اجارهش تموم شده. دارم با همسرشون میرن یه خونه جذابتر. نه عزیزم این صدای عروسی از خونه همسایه میاد. همسایه عروس شده. متاسفانه نمیتونم براتون لایو بگیرم. خب بچه‌ها من دیگه برم. با هم در تماسیم فعلا. بای. میشه گه امشب بی خیال این روز بازی ها بشی؟ لباسای میسم هم میوردی جمع میکردیم. خب به من ربطی نداره. تو ماشین لباس شویه تو با اون ربط داره. بزن به خوبه اینا تموم نمیشه. تو نیم وجب جو دارن چیکار میکنن تو این اوضاع کرونایی؟ جشنی که نتونستم بگیرم بیچارا. دلشون به همین چند ساعت بزن به رقص و چهار تا عکس و فیلم خوشه میدی. بچه های خوبی هم. چند روزی که جاز می آوردم میدیدنشون. ایشالله خوشبخشم. ایشالله. گاز تو انباری رو میذارم برا تو. نمیخواد دست در نکنه. تو این شرایط یه گاز معمولی بخوای بخری باید کلی پول بدی. من که نمیخوامش. آها چون نمیخوای میذاری واسه من. قزل به وانتی زنگ زدی؟ همون روز زنگ زدم دیگه همه هنگه. خب یه بار دیگه هم زنگ بزن یادآوری کن. صد بار که نمیگن که. خودم زنگ بزن. از
حساب مساب نداری ها. یک کاری نکن شب آخر به شب گذاری بیافته. سلام، شبتون بخیر. من دوست خانم نرابیم، برای فردا با اتون هماهنگ کرده بودم. نه خیابانی یادداشت کنید. اون فامیل شوهرمه، من خیابانی هستم. توی نیسان جا میشه. بله نه یازده دوازده که دیره، نهایتا نوه اینجا باشید. فقط بی زحمت یه کمکم همراهتون بیاریم. شبتون بخیر، سلامت باشین، خداحافظ. عقل تو کلت نیست تو؟ فامیلی میسمو گفتی؟ یه ذره فکر نمی کنه. هیچی میگه. الو سلام آقای هوشمند. خواهش میکنم. بله بله من برای تو فکس کردم. اینا توی نیسان جا میشه؟ باید خبر میگرفتی. ببین خرت و پرت های کارم و میز کامپیوتری که بردم، فقط 7-8 کارتون تو اتاق با کتاب خونه. انباری هم که چیز خاصی نیست، مبل و تخت هم که خریدی میمونه، جا میشن دیگه. یخچال هم که خودم خریدم. آره شاید هم جاش. نصف پولشو که من دادم. نصفش کن پس. به خاطر یک قرون 2000 پولش که نگفتم، خواستم جا کم نیاری اذیت نشی. منم دنبال یک قرون 2000ش نیستم، اگه بودم الان نصف مغازت مال من بود. چیه دروغ میگم؟ چند ما قسطشو با هم دادی؟ الان دنبال سدونگ مغازه ای؟ بزنم به نامت حله؟ میمونی؟ نمیمونی؟ برای موندن دیره، فقط اگه میدونستم آخرش قراره اینجوری بشه، انقدر زجر نمیکشیدم که تو بخوای مغازه دار بشی. مگه من گفتم مغازه بخریم؟ تو ای گیر دادی، حیفه دیگه. باید واسه خودت کار کنی، کارتو بلدی. من که راضی بودم تو مغازه مردم باشم، ولی اینجوری نیفتم تو قرضو بدی. بعدش هم این افتضاح. الان داری بحثو به اونجا میکشونی که بگی من همه چی خراب کردم. آره من خراب کردم. تایتانیک هم من غرق کردم. معلومه که تو خراب کردی. یه بار دیگه بگم، هر روز صبح رفتی نصف شب برگشتی، انگار نه انگار زن و زندگی داری. نیومدم که خواب. آرزوی مسافرت ساده مونده رو دلم. اتفاقا یه جوری خراب کردی که هیچ کاریش نشه کرد. تهش مگه چند سال دیگه باید اینجوری کار میکردم؟ یه سال دیگه تحمل میکردی؟ تحمل میکردم که چی بشه؟ که باز آخر ماه بشه بیا از من پول بگیری؟ من تا قرون آخری که واسه قصه مغازه کمک دادی بهت بر میگردونم، خیالت راحت. هیچ وقت نفهمیدی من چی میگم. هیچ وقت. کی چای میخوره؟ میشه اصلا لرزه میفته به جونم. کم نکنه نایتین گیر شده باشم. قصد دوست داری که باز شد دست بهش نه، من خودم جمعش میکنم. یه ژلفنم بده بگم. بله لطفاً بیا طبقه ششم. آقا حسینی کارت درسته. اون که دستساز خودم بود، حالا هفته دیگه آلمانیش برسه اونو واسط بذارم مشتی ترم میشه. ساندویچه تو میخوردی سرت بهتر میشد. به خاطر تو ژامبون گرفته. چه خاطری؟ دلت خوشت. چقدر تلخ شدی امشب. همخونه من میشی بخوای اینجور پاچه بگیری سر درست قاطی میکنم. قیمه ها رو تو ماستا بابا. خدا بخند دیگه.
عزیز یه لحظه بیا بهم کمک بده. این کلیدم بزن لطفا. خونه گرفتی؟ نه چطور؟ آخه حسینی مشتری آورده بود. اینجا که به درد تنهایی نمیخوره. اجاره بی خودیه. خب پس کجا میمونی؟ فعلا سلمونیم. وسایلت چی میشه؟ صندلی‌ها رو که میذارم تو مغازه، باقیش هم میذارم تو حیاط یکی از رفیقام تا ببینم حالا بعد چی میشه. به قول یارو بالاخره صبح میشه ایشان. امشب اینجا میمونی؟ نه این چند تا تیکر جمع کنیم میریم. بازم دمت گرم. حالا کار چیزی بود تا فردا در خدمت مشتی هستی. شب بخیر. مخلصی. تو بهش دادم تعبیرش بگیر هم شریمی یشست نامون فقط نمیدونه داستانمونا، یعنی فعلا هیچی نمیدونه. به نگهبانی سپردی فردوانه تو را بدن؟ یادم رفت. خودم میرم. بذار میرم دیگه. زلزله است. بیمزه. به قرآن زلزله است. بودو میسم بودو. میسم. ردیفی آقا میسم. خدا نریم بالا. نذاری بابا بره. باورم نمیشه همین امشب از زلزله بیاد. بابا نگی نگرم. بیشوره دیگه. نمیفهمه کی بیاد کی بره. نگران من نباش. سارا زن بچه‌ کسی نه. حالا فوقش یه بیشتر زن و شوهرین چی میشه؟ حالا تو الان عکس که میرسه یه ساعت میخوره. خیلی سگ کوچولو پشمالو جا ندیگه. حالا گم شده. حتما ترسش زلزله میگیره. یک ساعت در دنبالش میگردم. بیرو. پیدا میشه ان شاء الله. مامان جانم. این چی بود؟ کی؟ سلام. سلام. چرا تنهایی؟ داخلزه کجاست؟ رفته ماشین رو بیاره. گیر کرده. با بریم سمت خونه مامانشینا. وای حالا گیره چه ترافیکی هم بیافتید. خانمتونن درسته؟ بله خانمم شدید. شما تشریف نشین حسابی به همسرتون زحمت دادید. اختیار داریم. کاری نکردم که. ماشالله کلی هم دست باچه ها رو واردن. بله خدا روشون. با یه چهار تا پیچ بستیم کنیم. چه باید امشب زلزله میاد با این وضعیت کرونا؟ حالا خوب مهموناتون رفتن. وای آره واقعا اصلا نمیدونیم چجوری همه پله ها رو اومدیم پایین. خیلی بد لرزید. آره خیلی ترسناک شد. نگو چه وضعیتیه. الان مادر شوهر مینا میگن دختری شکون نداشت شب اول عروسی زلزله اومد. وای به بقیهش. نه اینجور فکر نکن. میگن دیگه بس شما بوده زلزله هستیه ما هم وسط اسباب میشیم. آقا ماشینا پیچیدن تو هم دیگه اصلا نمیشه تکون بخوره. خانم آقا میسن. خوبی شما؟ خیلی ممنون. ببخشید شب خیلی سر صدا کردیم. نه چه حرفی. آقا ما که کلی کیفم کردیم. خب که دور همی ده تا 12 نفره بودی و 20 نفر شدیم. از این کارو زیاد بکنیم.
این کرونا لعنتی داغ یه عروسی درست سرمون به دلمون گذاشت. عوضش کلی جلو افتادی. برعکس ما که کلی عقب افتادی. آقا میسه فردا تو بازار طلا فروشا جبران میشه. رضا. الو. داری میاد بابا خیلی شلوغ بود. همه چی به هم ریخته. چشم. الان راه میفتیم. اینا تو ما رو نبینن از نگران در نمیان. میرو بریم. آقا با اجازه. قربون شما. خدا چی دارم بهت میگم همه عالم و آدم اومدن پایین. تو موندی اون بالا که چیکار کنی آخه؟ خب بزن تو سر این پویا بهش بگو بیاد پایین. خبر بذاری. همه یه نسک زلزله هست. یه مونده. چطوری شما؟ حسابی تکون داده؟ طوری که توپم داده نمیده من میسم جون اولو که 12 بودم یه جور تکون خورد ها شب و موقع کثیف شد بزن همون جوری ها استکان برگشتون بوش میاد هنوزم تو فکر تخلیه ای؟ زلزله نشون هستا؟ شاید امالو بینیم چی میشه خیلی آقایی تا صبح بیرونه؟ نمیدونم والا تازه میگن زلزله اصلی تو راه مگه نمیمونی؟ نه با من همین الانم باز تو جام باشم صبح هزار تا کار دارم امشب هم تموم میشه خدا کنه قشنگ تموم شه میشه خانم که ندی خدافظ نوکرم کلیدی فردا شیش میام ما هم خیلی دارم سردته برام بالا یه چیزی بیارم نه اصلا بابا داری میگرزی زیفتو بکش بالا سرما میخوری من عادت میکنم هیچی عادت نمیکنی مامانت سلام ما خوبیم نه بالا نمیریم خیالتون راحت چشم سلام برسون خداحافظ از بهشون نگفتی؟ چی بگم؟ میخوام بگم ما که گفتیم با هم ازدواج نکنیم به درد هم نمیخوریم گفته بودیم طرف شاگرد سرمونیه هیچی نداره آسپاسه به ما نمیخوره بی خودم نگفته بودم بالاخره که میفهم حالا خدا رو شکر که دو ماه نفهمیدم به بهانه کرونا رفت و آمدی نسبتش چی؟ خواهی آدرس غزاله رو بدی؟ این کاغذ بازی ها تموم بشه بعدا راحت تر میتونم بهشون بگم اون موقع که بدتره میگم ما رو آدم حساب نکردی اون موقع که ازدواج میکردی مخالف بودم الان هم که میخواییم جداشیم حتما مخالفم اصلا حوصله ندارم چه بسیاری تو شد همین زلزله تو این بازی میدونی هر وقت ازت دلم میگرفت چی یادم میومد آروم میشدم اون روز که میخواستم بیام پیشت نمیذاشتم از پنجره بالکن پریدم تو کوچه گفته بودم نه؟ خدا میگفتم این همون دخترم
تو یادی چی میافتی؟ اصلا چیزی هم من تو ذهنه داری؟ خیلی چیزا بعید میدونم محسی بودم کجا؟ میرم برای سیگارمو بیارم. حالا دو ساعت سیگار نکش. خب یه چیزم واسه تو میارم دیگه. من نمیخوام تو رو خدا بچه بازه هم نیار. میخوام این همه پله بره بالا برای یه سیگار. آسانسور میرم زود میام دیگه. با من لش میکنی. زلزله اومده ممکنه بدترش هم بیاد. بری تو. میفهمی؟ میفهمیدم که دستتو میگرفتم میشوندم سر زندگی. بعدم میگفتم عمرن طلاقت نمیدم. میفهمیدم که گرم نمیزدم به زندگیمو تا تهش این شکلی بشه. امشب به حرفم گوش کن. فردا از شرم خلاص میشه و هر کاری دوست داری بکن. امشب تو رو خدا همین امشب باشه. امشب چی شده؟ هیچی، یه دختر فشارش افتاده قش کرده. چی؟ منم نمیشناسم، ولی این بلوک بغلیه. به اورژانس زنگ زدم؟ نه بابا، تو این وضعیت اورژانس تا صبحم نمیرسه. این آخش آخ اله بمیرم. بابا خانوما دورش روی خود خلوت کنی، هوا بخوره. برین کنار، برین کنار. آب قند بابا برین دیگه خانوما عزیزای من، برین کنار. بیا. فاصله رعایت کنی، یه وقت ممکنه مریض باشین. بفرمایید بفرمایید. بخورو خدا یه گوشی بدین زنگ بزنم شوهرم. چشم بیا من گوشی. ای بابا بده گوشی. آخه شوهره چرا یه زن پای ما رو تنها گذاشته؟ نمیتونه بیاد. یعنی چی آخه نمیتونه بیاد؟ شوهرم شوهرهای قدیم. ای بابا میگه نمیتونه بیاد، لابد نمیتونه بیاد دیگه. حالا اگه الان شوهرش بود میخواست چی کار کنه مثلا؟ خشایم من خوبم، تو خوبی؟ نه گوشی مونده بالا، این گوشه یه خانومیه، یکم فشارم افتاده. نه قرمونت برم میشینم، نه خوبم. همسایا هستن، اونا رو زابرا نکن. کارلوش میتونه زنگ بزنه؟ بله ما که اینجاییم، بگو هر موقع میخواد زنگ بزن. آره عزیزم، مواظب به خودت باش. خدا حافظ. گریه چرا میکنی؟ دختر حالا شوهرت نیست، خواهری، مادری، برادری، آخه چرا تنهایی؟ همه جنوبه. مادر شوهرم به خاطر کرونا مراحت میکنه. خیلی فقط شب درازه، با هم کلی حرف. حکمت تو شکر. به یکی بچه نمیدی، به یکی هم میدی اینجوری. بلندش کن ببرش اون ور، لااقل این ساختمون آوار نشه روش. راست میگی. چی شده؟ آخ، هیچی بابا، حالش بده، پس افتاده، شوهرش هم نیست. آره بابا. دختر تو چی شد؟ پیدا کردی سگ تو؟ نه، پیدا نکردم. بچه. ایشالله پیدا میشه. اصلا غصه نکن. بیا. دست شما درد نکنه. این دست خودت باشه، من هیچ کیو ندارم بهم زنگ بزنه. من وقتی خشایار نیست انگار هیچ کی نیست. پرستاره 20 روزه تو قرنطینه است. آخه نتونستم ببینم. چیکار میکنه این دکتر پرستار تو بیمارستان با این زلزله؟ بیا کجا رفته خودتو کشتی؟ کجاست بیا بشنو. حالا اصلی بیاد چیه؟ نگو تو رو خدا. بابا خوبه حالا این حرفا. بیا دخترم، بیا کمک کن این لیوان و پتول جمع کن. بیا عزیزه بیا. پیرو مامان جانم پیرو دلم دور برش میترکی. خود انرژی مثبت بده. ببینی هنوزم هستن زنهایی که با نبودن مردشون حالشون بد میشه.
شدت این زمین لرزه این سری اصلا خیلی کمتر بود. یه لحظه لوسری تکونی خورد و تموم. ولی این سری من داشتم راه می‌رفتم یه لحظه دیدم یه جوری این درخت تکون می‌خورد. همسایه‌ها همه با هم شروع کردن جیغ کشیدن. خیلی شدت. آقا چه فرقی داشت؟ قبلی 5 ریشتر بود، اینا 5 ریشتر. این کرونا ترسشو بیشتر کرد. نه بابا مجی، ترس ترس دیگه، فقط این شکلش داره تغییر می‌کنه. والا ما که عادت کردیم اینقدر تو زندگی ترسیدیم. اصلا دیگه سر شدیم. اصلا چرا ما باید اینقدر بترسیم؟ ترس گرونی، ترس دلار، ترس بورس، ترس اجاره خونه، بی پولی، ترسم که مردن. خدا رحمت کنه آقا تو، خیلی مشتی بود. هر وقت از جلو مغازه رد میشن میگو بیشالا موهام در میاد میان پیشه. رحمت کنه حتی نتونستم برندشون. لعنت بهشون. آره والا ایشالا این واکسنه ردیش. ببینی آدمیزاد از یه دقیقه بعدش خبر نداره. چه دنیاییه. خدا بیا موزه آقا تو. ای توف برود کرونا، توف برود. خدا رحمتش کنه. خدا رو چه دیدی؟ شاید امشب هممون تیمی رفتیم پیش بابا علی. تو مچ دور از شو. آخه من نمیدونم این خفاشم خوردن داره آخه. خفاش کجا بود؟ ساده اینا. چه خفاشی؟ که ساده نباشیم چی کار کنیم؟ ایشالا که خدا به خیر بگذرونه. من دیگه برم بالا. مادرم خواب تنهاست. با اجازتون. شب شما هم بخیر. خدا. موندیم از ترس زلزله بمونیم بیرون یا از ترس کرونا بچپیم تو خونه. ما میمونیم پایین مجید. من نمیام تو ساختمون تیکه تیکه بشم. این بچه زبون نفهم آخر نیومد پایین. نه رفتم بالا کفش و بارون تو بیارم. یه جوری خواب به خواب رفته بود. زلزله چلیشتری هم بیاد راحت میره. خلاص. من میگم اینا به جای موات رو زبون چرت بندی کن که منم خلاص. آقا ما یه بار باختیم اونم سر بارسا معامله دادیم. یه بار مالا آبرو ما رو بجالو اینا نبر. آقا حالا بارسا رو بیخیال، من نگران این موشای آدم خورم. چند روز پیش ویدیو دیدم یارو داشت میگفتش که این زلزله تهران که بیاد این موشای آدم خور همه میان رو زمین. بعد موش نه بگن موش اینقدی موش ولی قد گربه اینقد. این خیال بابا باور میکنی؟ جان تو حرف زدی خیالت راحت شد؟ اونا هم بیرون بودن. خب خدا شکر دستتو بیا. همه چیزی نپرسی؟ نه به اینا مثل سر سرما نخوری. برو آروم همینجا نزدیک بازی کن، جای دور نری. یا مگه مامانش هنوز بر نگشته؟ آشتی کردن زن که به این سادگی ها نیست. بله بله دیگه، شما زن خودتون رو بهتر میشنسی. شما رفتی منت کشی؟ خب نرفتی که بابا، هر زنی یه ادایی داره یه اطواری داره، به همین راحتی ها که نیست. بله ببخشین آقا من معذرت میخوام. چه اطواری چه ادایی؟ بچه 10 ساله رو ول کرده به همون خدا بلند شده رفته. بعد من برم منت چی رو بکشم؟ این که رفته خودش برمی. ایشالله سیگاه هرمون ادیش سیگاه دمت گم داده نمیکشید؟ بکشی 60 سال نکشی 70 سال برای 10 سال وسطش برنامه‌ای دارید؟ آقا میستم شهیدم قاچاقی داره مغازه رو باز می‌کنی. کل ملیسکشون زده بیرون انقدر زیر این کرکره اومدن تو رفتن. چی کار کنم؟ مجبورن دیگه. آله مجبوره دیگه. از شرط بندی کله من معلومه. من بعد 2 ماه بیام تو مغازه تو بعد آب بخورم برم. والا حق داره باز کنه مغازه رو. الان موکلای من میلیاردرن تو زندگیشون موندن. خب باید اینم یه کاری بکنه دیگه. تو گوشیم اسمشو سیو کردم خرچنگ. ایفوی مجید دور ماشاءالله پسر به این خوشتی بی خرچنگ. جو مادرش هم جرأت می‌کنی حرفو بزنی؟ مادر که قید حیات هستن. بله شهرستانه. الهی زنده باشن خدا حفظشون کنه. تو نمی‌دونی با این دو تا دستاش وقتی که چی می‌گیره پایین این خرچنگ میاد بالا میزنه. عمر رو نگاه کن. دستش درست یه منطقه است و یه میثم کندی. داوود جون عزیزی من نمیدونم چرا حال گیر دادم به باشگاه و سلمونیا. یکی باید بره ببینه دم این رستوران ها ملت چه صفی کشتن. هیچکی هم بهشون کاری نداره. آره بابا همه دارن زندگیشون رو میکنن فقط یکم چاختن. نه آفره من برم یه سر پیش خانوما. باشه قربونت برم. کاری نداری. بای تزتون بای تزتون. برو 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 خدا حافظ. بازم خدا رو شکر به کار ما لپتاپی ها. بخرش بفروش بنداز. به خدا راست میگم آقا کندی عد گنه سر لیزه دفون چطوری؟ سلام سلام نهیدم گفتم تخ گرفتی خوابیدی. اتفاقا خواب بودم. مامانم انقدر تلفن گیر داد دیگه مجبور شدم بزنم بیرون.
شادی و غزالی کجام؟ رفقا فعلا. خداحافظ. خداحافظ. والا من اگه بدونم امشب قراره بمیرم همین الان دستامو میشورم میرم خونه میگیرم تخت میخوابم، کل عمرم رو تلافی میکنم. صبح تا شب دنده صد تایی واس که چی؟ شنیدم مردن یه جور خوابیدنه، یه خواب طولانی. من که خیلی لازم دارم، بلکه خستگیم از زندگی یکم در بره. دور از جونتون. حالا بفرمایید. 3-4 ساله بودم که با بزرگترین بلای زمینی آشنا شدم. با قول ننم ما جنوبیا کم مصیبت ندیدیم. آخه نه نه نمیخوام راجع به جنگ حرف بزنم. اگه قرار حرف آخری بزنم دلم میخواد برای بچه‌ام باشه. دوست دارم به دنیایی پا بذاره که توش جنگ نباشه. سیل، زلزله، بلای طبیعی دست اون بالا سریه، ولی جنگ که بلای طبیعی نیست، دست ما آدم هست. پس همدیگر رو دوست داشته باشه، با هم مهربون باشه. بگو. مام بزرگم همیشه میگه دعای بچه ها زودتر از بزرگتر رو میگیره. منم امشب دعا کردم دیگه هیچ اتفاق بدی نیفته. پس نمیفته. درسته؟ بله که درسته. اگه اشکالی نداره من شیرینکاری انجام بدم. میشه؟ چرا نمیشه؟ بلکه 4 نفر ما رو دیدن شناختن، حداقل به آرزومون رسیدیم. چه چیزی توم قه چشاته که من یه نگاه تو رو به یه تونیا نمیزم، که بعد از سماشای چشمای تو از زمین و زمان عاشقانه بریدم. آفرین. به پیری بگو پیری دست نگه دار، که باهات بگو مگو دارم، حالا حالا آرزو دارم، حالا حالا آرزو دارم. شهرام؟ توی هر شهر غریبی با تو میشه موندنی شو، قصه 1001 شب میشه بود و خوندنی شو، مشق عشقای قدیم و با تو میشه خط خطی کرد، میشه شاه قصه ها رو یه گدای پاپتی کرد. آفرین. لحظه خداحافظی سینم فشردمه، اشک چشمام جاری شد، دست خدا سپردمت. گرفتاری شدیم کندی، الان باید خواب باشیم. اگه به من بود که بالا میموندم نبودیم. اینو چجوری ترسیده بودم. حقم دارن. خب فردا چی کنم؟ نمیدونم. بهش فکر نکنم. هله اردلان. سلام. سلام. چطوری؟ تو بهتری؟ چرا تلفن تو جواب نمیدی؟ بابا خواب بودم، بیدار شدم دیدم 500 تا میسکال دارم. خاطر خواه ها ماشالله. 499 تاش مامانم بود، یه دونش تو. عده که لسنز من ده دفون. سرا لیزه دفون. سرا لیزه. آره. اون جات خالیه. یه فیلمی گرفتم از مردم، ازشون پرسیدم چه حسی دارن امشب. چه حسی دارن امشب؟ چه سوالیه؟ یه چیزی درست حسابی بپرس. خب بلد نیست نپرس اصلا. من بلد نیستم؟ خالی تو بزن تماشا کن. خب میسم، اگه امشب اون زلزله اصلیه بیاد و تمام، وصیتت چیه؟ وصیتت چی؟ اگه زلزله اصلیه بیاد امشب کل تهران زیر رو بشه، حرف آخرت چیه؟ از من نگیری یا؟ لایو نیست بابا، فیلمه. بگو میسم. چی بگم آخه؟ یعنی هیچ حرفی، خواسته ای، آرزویی چی نداری؟ و برای چی زنده ای؟ دارم ولی خب آخر... بگو دیگه، فکر کنم میمونه میبینن همه. حالا بذار خود گرم شه. اردلان خودت بگو. به نام خدا اردلان صنایعی هستم. وصیت میکنم همین الان جسد من رو ببرین کانادا. خدا نگهدار. یه چیز واقعی بگو دیگه. از این واقعی تر 3 سال دنبالشم، حالا که داره درست میشه لااقل جسدمو ببرم ناکام نمونم دیگه. بده من گوشیو. بده من گوشیو. خب اگه قرار به مردنمون باشه امشب حرف آخر چیه؟ هوشمند حقوق عقب افتادامو برسونه دست خونه بده. آه چه لوس. خب صبر کن. وصیت میکنم که بابا مامانم منو ببخشن، من خیلی قصه شون دادم. خیلی ها حلالم کنیم.
حالا احساساتی نشو. اینه که هممون میخوان. حرفی که نزدی رو بگو. میخوام یه سندی درست همون ازت داشته باشن. میخوای من به جات بگم؟ چیو؟ اصلا خودت وصیتتو نگفتی ها؟ وصیت شادی معلومه دیگه. آقا میثم دیگه هیچ وقت زن نگیره. تا ابد بهش وفادار باشه. عکسش هم از روی یخچال بر نداره که همه چی میریزه به هم. من برم به لیلا خانم کمک کنم. لیلا جون بیام کمک. 4-5 ماه میشه نهیریم همونه؟ بیشتره. تولد میثم بود دیگه، قبل کرونا بود، اول زمستون. چقدر موزیکی بود. خیلی دوست دارم این قطعه. خوبه. عالیه. گفت با همسایه ها نشستن دور آتیش دارن چای میخورن اینو شما میگیم. بنده خدا تنهاست، هر کاری میکنه 4 نفر دورشو بگیرن. کی هست این اهل آتیش؟ مدیر ساختمونه. مادر واسه همه اما مجرد من خواهد. حالا دیگه مجرد و غیر مجرد نداره که ملت پوسیدن تو خونه شون دو کلمه با یه نفر حرف بزن. بریم منم یه فیلمی بگیرم. جای فیلم گرفتن یه خود اخلاقت رو کن مثل اهل آتیش سنم همون. نگو گناه داره. غزالی خانومه. بریم بریم یه چایی بخوریم خود آشناشیم. سخت نگیر، اگه قراره که همه زیر آوار بمونیم دیگه کرونا بی کرونا نبریم. شما نمیفهمید چی میگم چون از اهلش نیستم. یه لحظه تصور کنم، تصور کنم من تو وسط استادیومی. حالا اینجا رو داشته باش. چه میکنه این میثم کندی؟ پاس میده به بازیکن تازه وارد میدون با کتونی زرد و کله تاز. این چه دقیقه کچل این وقت شد. بازیکن خوش صدای میدون و خوشتی وارد میشه. هر دلان سنایی امشب اومده که گل بزنه. پاس به عقب، دیریب میزنه. چه هدی میزنه این بازیکن موفرفری. برادر نمیاد کاری ازش امشب بر بیاد. خاطر اینکه فقط قدم میزنه. این مسابقه فقط یه غزال تیز پا کم داره که متاسفانه اونم داره گزارش میکنه. 3:10 است. 3:10 12 شب گذشته. ولی 2:30 پیش زلزله اومده. و زلزله اساسی تو راهه. اما به نظر من زلزله واقعا اینجا داره اتفاق میفته. اونم توسط اردلان سنایی. و میبینیم که میثم کندی پاس میده به اردلان سنایی. آفرین چه دریبلی میزنه جانانه. این بازیکن میثم کندی با اینکه زنش مدام بهش میگه سیگار نکش میکشه. ولی اساسی پا به توپ امشب. داره میره به سمت دروازه. میره که گل بزنه. ماشاءالله میثم کندی.
ماشالله صنایعی و شاید ماشالله زلزله کیف کردی؟ راهبری شیری خیلی بردی من میرم کنار آتیش انگار واسه چی اومدم بیرون اینا که خوابم بیدار نستم مگه کسی هم خوابه بالاخره بیا عزیزم بخور گرم شی مرسی میشه جان فقط خود خدا حکمت این شب رو میدونه یه جوری بازی میکنن انگار جام جهانیه ماشالله ماشالله اینجوری خوبه دیگه قصه بخوریم که چی اگه به مرگ باشه خوشش قشنگتر دیگه آخه اینجوری و یه هایی مردن بده مرگ یه هاییه دیگه مگه مرگ غیر یه هایی هم داریم تنها چیزی که نمیشه براش برنامه ریزی کرد راست میگیم اگه خبر بده که دیگه اسمش مرگ نیست آخه نگرانه ببین من به شما قول میدم امشب هیچ اتفاق نمیفته حالا ببین لیلا خانم شما خانوادتون کجا؟ من زیر خاک همشون؟ آره همشون مادرم پدرم برادرم عشقم یه جلوی شوهرم ولی من فکر میکردم شما ازدواج نکردیم یعنی اینطوری شنیده بودم آره یعنی داشتیم ازدواج میکردیم میخواین اگه سختتونه تعریف نکنیم نه راحتم مال 23 سال پیشه نامزد بودیم خیلی همدیگر رو دوست داشتیم خیلی دیگه خونه دیدیم جهاز گرفتیم لباس خریدیم اینو بخر اونو بخر چه آرزو و رویاهایی که نداشتیم بعد دقیقا یه شب شب تولدش 12 روز مونده بود به عقدمون تصادف کرد رفت کردم به همین سال بکنم ولی نه از اون رفتن آها آتیش هم زن سالا طول کشید تا تونستم خودم پیدا کنم صرف باشم انقدر داغش سنگین بود که بعد رفتنش یاد گرفتم تو لحظه زندگی کنم قصه یه روزی که نایمنده رو نخواه وقتی یاد یه چیزایی میفتم انقدر خجالت میکشم خیلی من چه بودیم دیگه قهر آشتی قهر آشتی ادعا انتظار لجبازی ایشکی نبود اون موقع بذارین تو سرم بگه خره ببین قدرشو بدون الان همه حسرت زندگی فقط همینه مگه آدم چند بار زندگی میکنه چند بار عاشق میشه واسه همین ازدواج نکردی؟ خواستم ولی اینقدر مهرش تو دلم نشست کرده بود که دیگه هیچکی نتونست جاشو پر کنه ببخشید حالتون رو خراب کرد شرمنده
بیچاره عجب زندگی داشته. الو سلام عزیز دلم، تو چطوری؟ نه من خوبم دیگه، آتیش روشن کردم. آره خیالت راحت باشه. من میگم زندگی کلش شن که داریم اینجوری سرش بابای همو در میاریم. شاید بگین داره شعار میده، اما نه واقعا حرف دلمه. ببخشید ساناز، ببخشید داشت میرم وسط خیابون. الان خانوم من یه چند وقت یه ول کرده رفته خونه باباش. پدرش حتی یه بارم زنگ نزده که بگه آقا جان اصلا چتونه، تقصیر کیه، یه پادرمیونی بکنه. اون وقت شاید باورتون نشه، به خاطر یه مقدار پولی که اون اوایل بابت خرید خونه کمک ما کرده، صد بار به من زنگ زده. 5 نفر آدمو فرستاده پیغام پسخون که آقا این پولا رو کی به ما میدی. خب هر وقت آماده بودین شروع کنین. ببینم دختر جون، فیلمایی که داری میگیری برای خودت یا پخش هم میکنی؟ ایشالا امشب بخیر بگذره، فردا میذارمشون روی اینستا، فکر کنم یادگاری های قشنگی بشه. خب الان یعنی داری میگیری از ما؟ اگه اشکالی نداره. ببین خانم عزیز، اگه بمب اتم بیفته اینجا من و ماهی جون نمیمیریم. میدونی چرا؟ چون عاشق هم دیگه. این چه زلزله است؟ آخه قربون خدا برم هیچی از کاری سر در نمیاره، ولی اگه مردیم دوست دارم قصه زندگی ما رو یک کتاب بنویسن، اسمشم بذارن اشغولانه های ماهی و مجید. شما نمیخوای حرف بزنی قربونت برم، دور بی میمونی ساکت میشی یا بگو فرداد چند بگو یادگاری میمونه. مجید من خجالت میکشم. قربونه دارم بگو یادگاری میمونه. دو دور بی نگاه کن بگو. من همین که تو پیشوی اینقدر دل خوشم که دیگه اصلا الهی فرداد چند تو دور بی میمونه. بگو روم نمیشه مجید، خب خجالت میکشم انجام بگو. شاید فیلم آخره اون باشه. میگم که هر اتفاقی که بیفته همه دلخوشیم اینه که مجید پیشمه، ما با همیم، حالا هر چی که میخواد بشه. خدا به من بچه نداد، ولی یه مرد داد که به اندازه همه دنیا میارزه. خیلی مردی مجید، خیلی مردی مجید، خیلی. اینو میگم که ثبت بشه. شما هم گوش کن ماهی خانم، بعد ننه گلیم تمام عشق و عمر و زندگی من این زنه. اینو میگم که همه بدونن. همین، هیچ چیزی هم نمیتونه ما را از هم جدا کنه، حتی مرگ، که اونم چاره نداره. خیلی مردی. خوش به حالتون. یاسی گذاشتمش رو هواپیما، دیگه فعلا زنگ نمیخوره. خانم سگ چی داره میخوره؟ چی؟ خب من بزرگترین آرزوم میدونی چیه؟ همه جا واسه این زبون بسته ها ام باشه. امشب 2 ساعت نبود، به خدا داشتم سکته میکردم، گفتم نکنه این دیوونه میوونه ها فیلماشو دیدین دیگه بلا ملایی سرش آورده باشن. بعد یه همچین شبی من تنها بودم، مامانم اینا رفتن خونه داییم، بعد من چرا نرفتم؟ زن داییم سگ را نمیده، خنددار نیست؟ خب خندداره دیگه، ببین قلدشو بلک. اصلا کسی با وفاتر از اینا میشناسه؟ نه والا. وصیت که مال کسایی که چیزی دارن، نه مال ما. اما آرزو، آرزو میتونه مال همه باشه. حالا هرچی بیشتر زیر خط فقر، آرزوت هم بیشتر. شارژم رفت. این هم شانس مایی. اردلان پاور داری؟ اردلان با شماست. پاور تموم شد؟ 2 دقیقه نمیتونی بدونی گوشی بمونی؟ بیاریم تو ماشین فندکی دارم. شب بخیر، بهت خبر میدم. شب شما بخیر. قربون شما برم. شب بخیر. باشو خوش قربونت برم. باشو. من همیشه میشینم. خطرناکه باشو. تو لیدا داشتم بالا. من سیگار نمیچم. قلبم درد میکنه. من نمیام بچه‌جان. خواهش میکنم عزیزم قربونت برم. باشو. من نمیشم. باشو دیگه. خدا رو شکر. خدا رو شکر. الان دیگه چه اتفاق نمیفته دیگه. الان باشو. باشو. ببین حیوان اینجوری آروم تو بغل صاحبش، یعنی خطر را
تلف شده. بابا حیوونا زودتر از آدم و زلزله رو احساس میکنن. پاشین پاشین بابا پاشین بریم. شبتون بخیر شبتون بخیر. پاشین بریم پاشین بریم پاشین بریم. سلام چه مادر شوهر جوونی. خیلی لطف دارید عزیزم. گفتم خشایار مزاحمتون نشه. چه مزاحمتی. تا خشایار زنگ زد من آماده شدم اومدم الان رسیدم. عزیزم خدا خیرشون بده پسرتون و همکاراشون. خدا انشالله برای مردم نگهشون داره. قربون شما. خیلی این روزا زحمت میکشن. الهی آمین. انشالله که این بیماری تموم بشه هممون خیالمون راحت شه. الهی آمین. زحمت کشیدید. خواهش میکنم امانتی دست شما. قربون شما. با اجازه. قربون شما خدا. خیابونو خلوت شده. خب شما خبر نبود ولی اتوبان خیلی شلوغ. آره قربون دست. خیلی زحمت دادن. سر تو نداره که قربون برم. من حتما به سر میزنم با هم حرف زنیم. مواظب بچه باشه. ان شاءالله سالم به دنیا بیاد. ان شاءالله. قربونت برم. خیلی ممنون. خدا حافظ. زحمت کشیدید. خدا حافظ. شبتون بخیر. سلام علیکم. شبتون بخیر. بریم قربونت برم. شما چه جوری ما موی کله کچل اینجا تو برام. کله کچل رو از خیلی پسر رو اینجا الان جذاب ترین. من با تو تا اونجا میام ولی بالا خیلی خوشگذشت. خیلی خوشگذشت. با اینکه امشب بوی مرگ میداد خیلی خوشگذشت. دوستتون دارم. ان شاءالله همین جنب بهشت. بریم بریم بریم. من نمیام. شبتون بخیر. خیلی خوب. نه باشه لازم نیست. سبتون بخیر. من امشب خیلی بهتون زحمت دادم. مامانم اینا هم اومدن. عزیزم. مرسی. خدا حافظتون. شبتون خیلی خوش. خدا حافظ. دستتون بخیر. خواهش میکنم پسرم. سلام رسو کنم. نه عزیزم. تو نمیخواد کمک کنی. تو حواست به شوهرت باشه عزیزم. این مدت خیلی حواس پرت شده بود. به خدا. چند بار کلید رو در جا گذاشته بود. قبض آب و برقم که دیگه نگم برات. بابا مردا این بچه‌ها میمونن این بچه‌ها باید بزرگشون کنی بعد که بزرگ شدن میتونی بهشون تکیه کنی به خدا نگاه کن ماروخ محاله بدون شوهرش بره من اونجا هم بهت گفتم عشق تو اون چشات دیدم مگه آدم چند بار عاشق میشه دختر خوب فکراتو بکن یه کاری نکن که بعدم پشیمون بشی خوب دورت بگردم دستت درد نکنه میبینم که گوشی غزل خانومو گرم و گرم میذاشتی بدون گوشی بمونه آسی کرد همه رو بگه نکن قصر در رفتی ها یه چیزی یادم اومد بگیر نگفته بودم اینو طالب همین الان اومد تو زنم بگیر سب کن زود باش الان میپره سب کن خب زبطی فامیلی ما یه کندی بود الان خودم زودتر از جسدم کانادا بودم الو نه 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 وایسا یه وصیت یه وصیت واقعا بگی بگی یه وصیت جدی نه این واقعا جدیه جدی جدیه زبطی برای یه وصیت دارم جدی و مهم برای مردای کل کره زمین آقایون زن این کرونا میمونه ریز ریز همه گیر میشه خیلی باید مواظب باشین نگیرین اگه گرفتینم دوباره بسم یعنی واقعا تو هیچ آرزویی نداری؟ مگه میشه؟ آرزویش همین بود دیگه یه مشتری خفنی مثل من به پستش بخوری که خوب اون که آره ولی آرزوی من محاله
آخه دلش یعنی از جسد کانادیه ما محالتر نشدنیتر شایه. من میرم تا نگهبانی داره صبح میشه. دارم خیلی میسوزم از زندگیشون. ساعت 9 صبح جهت اسباب کشی آقای خانم خیابانی. خانم خیابانی خب این حل فردا صبح که همکارم بیاد ببینه دیگه حل ایشالله صابخونه شدین دیگه. صابخونه شدن دیگه رویاست. ولی ما که هرچه تو این سالا دویدیم نتونستیم صابخونه بشیم، ولی چش امیدمون به شما جوون است که بتونیم. شما که ماشاءالله هنوز جوونی. ای بابا من، ولی بازم الهی شد. ای وای این کرونا یه کاری کرده که من ترسو شدم دیگه اون تو نمیرم همش اینجا. بعدم آدابشو گم کردیم. ببخشید. بفرمایید دستپخت عیاله. خیلی ممنون. بفرمایید. مرسی. دستای ما تمیز نیست. خب راه حل داره. بفرمایید. شما حالا بفرمایید. در داریم پشیمون نمیشید. من 30 ساله یادم نمیاد که حتی یه دفعه هم بیرون غذا خورده باشم. چه خوشمزه است. نوشه جانتو میگم اگه این خانوما نبودن ما مردا چیکار میکردیم؟ بله زن و شوهر دیگه. الهی شکر خوبه زن و شوهر خوبه. ای گیان من این هگیان فضاد هگیانم بانچو دستت خوش بود آولا خواهفز. عیال هر روز صبح که چشمشو برای نماز باز میکنه اول یه سر به دو قلوها میزنه بعدم یه تلفن به من. خدا حفظشون کنه. سلامت باشین. روحش هم خبر نداره که زلزله اومده چه بساطی به پا کرده. راستش یه شبایی مثل امشب خوشحالم از اینکه خونه زندگیم اینجا نیست. یه کمی سخت هست برای ما این رفت آمد واقعا سخته ولی به دلشورش نمیارزه. مگه خونتون کجاست؟ ما؟ همین بقیر 2 ساعت اونورتر میان جاده. میشناسی کجا؟ نه. اطبعا داریم بهم میگین عجب کله خرابی هم من ها؟ نه بابا این کارت مغازه منه یه چهارا بالاتره تشریف بیاری در خدمت باشی. ای خدا سلمونی دارین؟ آقا ما سال هاست که از سلمونی معافیم. آقای میسم کندی کندی ولی حتما دو قلوها رو میارم خدمت. در خدمتم. زنده باشی. با اجازه. خدا نگهدار. خدا حافظ. الهی که همیشه خوشحال باشی. آقا کندی یه دقیقه. صبح به افق تهران. بود برای تو.
این گل سر کجا بود؟ کی پیداش کردی؟ پشت تخت افتاده بود. چقدر دنبالش گشتیم یادته؟ روزی که خریدیش هم یادم بود. یه دقیقه اینجا میشیم. اونجا چه آرزوی محالی داشتی که نگفتی؟ چه فرق میکنه؟ من شدنی نیست. دلم میخواست زمان برگرده عقب. که چی بشه؟ که دیگه مغازه رو نخرم، که مجبور نشم صبح تا شب کار کنم تا قسطشو بدم، که بتونم ماهی یه بار ببرم دیگه سفری، که حالت خوب باشه با من، دوستم داشته باشی. نمیدونم حکمت این زلزله چی بود، هرچی که بود خوب میدونست که یا چجوری بلحرسونه، خصوصاً در رفت. چه فلسفی شده. حداقل بعداً یادم افتاد اینه که پسر هیچی بارشم افتاد. مغازه رو بفروشیم، یعنی بفروشیم چی میشه؟ کمتر کار کنیم، کمتر به خودت فشار بیاریم، یکم بیشتر زندگی کنیم. کجایی شما دو تا یه ساعت؟ شادی یه دقیقه بیا. چی شده؟ یه دقیقه بیا. بخون تا بیام گفت باشه میخونم. چرا میخندی؟ میگم گفته میخواد منو برسونه. مگه همینو نمیخواستی؟ برم؟ تو فیلم بازی میکنی؟ وای فیلمه چی؟ شادی چیکار کنم؟ برم زدت بهش بگم که قبلا یه بار عقد کردم؟ معلومه که نه، چرا بگی؟ خب اون نباید بدونه؟ پیشنهادی بهت داده؟ اگه داد چی؟ از اینجا تا نارمک چه پیشنهادی؟ وای شادی تو به من بگو بگم یا نگم؟ بگو مگه چیه؟ حالا پشیمون شه چی؟ خلاف کردی؟ نه ولی شاید نظر اون نباشه. خب یکی دیگه شاید تا اینجا صف میبینی؟ قصد دلش هم بخواد تا رو خطاب تا هم بیارم. کجا که ها؟ خب مگه خودت نگفتی که بریم بعد صبح برگردیم؟ الان 5 صبح. برم؟ الان من بگم نرو نمیری؟ چرا میرم؟ قزله بریم؟ آره من یه دقیقه میستم خدافزی کنم. عجب شبی شد امشب. آره واقعا یه چیزی میخوام بهت بگم، فقط نگی این اردلان الان فاز نصیحت گرفته و این حرف رو. من اصلا اهل مرموها نیستم. هوا این رفیق منو داشته باش. شما دوتا دوتایی قشنگی، نه یکی یکی. بریم؟ بریم. خدافز. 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 خب بخون. همون آهنگ خودتو که قول دادی. سر قولم هستم من. خب دیگه منتظرم، بخون. در این خاطر بازه باسه رفتن از کنارم، بری رچی بی تفاوت بس کنم دوست ندارم، بس کنم خاطر بودی تا که یادت یادم اومد، بس کنم خانی نرفت و بس کنم خانی نیومد. در این خاطر بازه میتونی پیشم بمونی، میتونی با من و سازم موسیقی.
بشه.